به نام یاد خدا میایم امروز Livewire Properties میخوانیم که Livewire Properties چی هست. میایم در قسمت کد ما و اینجا میایم یک کامپوننت دیگه Livewire جور میکنیم. میگیم PHP artisan make جور کو یک Livewire کامپوننت که نامش میمانیم to do's و ایره انتر میکنیم. ببینین دو فایل جور شد که میبینیم فایل ما یکیش در قسمت Livewire to do's است و یکی در خود اپ Livewire to do. اینجا میایم اونمو کامپوننت Livewire ما رو یوز میکنیم. میایم Livewire بعد از او نامش است to do و اینجا سلش و اینجا کلوز میکنیم. خب میایم در داخل to do در Livewire و اینجا میایم حالا ببینید هیچ چیزی نیست. میایم اول یک اینپورت جور میکنم. اینپورت تکست و نام و آیدی هم ضرور نیست بهش نمیدیم و بعد از او اینجا یک بتن جور میکنم و نامش میمانم اد. درست است و اینو رفرش میکنیم. ببینید یک اینپورت جور شد و یک بتن که اد میکنه و در پایین هر چیزی که اد شد میخوایم او را نشان بدم در یک UL li اینجا نوشته میکنیم که some to do's. خب حالا فانکشنالیتی چی رقم میخوایم جور کنیم؟ اینجا میخوایم وقتی که یک چیز رو نوشته کردیم و اینجا اد کردیم اتوماتیکلی به می لیست ما اضافه شود. قبلا ما این را توسط کنترلر انجام میدادیم که یک کنترلر جور میکردیم و در داخل از او یک فانکشن استور جور میکردیم که وقتی که این سر از کلیک میشد اتوماتیکلی میرفت سابمیت میشد در بک اند و ذخیره میشد و بعد از او صفحه دوباره رفرش میشد و اینجا نشان میداد. اما توسط جاوا اسکریپت و یا هم اجاکس ما میتونیم که ایره وقتی کلیک شد اینمی ایونت از ایره بگیریم و دوباره یک ریکوست به بکن روان کنیم و دیتا را ذخیره کنیم و اینجا دوباره نشانش بدیم. این قدر کاری بود که توسط لاراول و یا هم توسط اجاکس انجام میدادیم. اما آل لایووایر ایره بسیار ساده کرده. چطور میتونیم که اینمی کار انجام بدیم؟ خب میایم اول چی میکنم بالای خود اد یک لایووایر وایر کلیک انجام میدم و بعد از او اینجا میگم فانکشن اد کال کن. اما فانکشن اد نیست. میایم در خود لایووایر و در تو دو که این قسمت خود لایووایر به قسم کار میتونه به قسم یک کنترلر. شما میتونید در قسمت بیاین و اینجا یک فانکشن جور کنین به نام public function اد. درست؟ و بعد از او اینجا میتونم که چی کنم؟ مثلا دایدم کنم و میشه نوشته کنم که اد. حالا بیاین وقتی که سرازی یک کس کلیک کنه ببینین بر ما یک اد نشان داد. درست است؟ خب حالا ما میخوایم که از این اینپورت دیتا رو بگیرم. از این اینپورت چطور ما میتونیم دیتا رو بگیریم؟ میام در قسمت تو دو اول یک public وریبل جور میکنم. نامش میمونم to do. درست؟ و اینو مساوی میکنم به empty string. خب اینی to do که هست ای بینی انپورت ما باید اساین شود. چطور میتونیم که بگیم که هر وقت کسی که یک چیز را در این انپورت نوشته کرد اتوماتیکلی او بیای در داخل از این وریبل چی شود؟ ذخیره شود. او را توسط وایر مدل انجام میدیم. وقتی که وایر مدل نوشته کردیم و بعد از اون نام وریبل نوشته کردیم، درست؟ بعد از او نام وریبل نوشته کنیم، هر چیزی که یوزر در داخل از اینپورت نوشته کنه اتوماتیکلی لایووایر دیتای از رو میگیره و در داخل پابلیک وریبلی که شما در لایووایر در کامپوننتش و یا هم در کلاسش جور کردین اتوماتیکلی او را اساین میکنه. خب میبینیم که آیا اونمو چیزی که ما اونجا نوشته میکنیم بر ما نشان میده یا نه. میگم دایدم که this to do را. درست؟ حالا بیاین ببینین من اینجا میایم و یک چیز را نوشته میکنم و بالای اد کلیک میکنم. ببینین اونمو چیزی که ما نوشته کردیم اینجا بر ما چی کرد؟ نشان داد. درست است؟ این توسط وایر مدل. اگر شما Vue.js خوانده باشین، Vue.js هم خودش مدل داره، یعنی بیشتر این بایندینگ خود لایووایر که هسته مثل Vue.js وری هسته. خب حالا این کار کردیم. حالا ما چطور میتونیم که خود اینمی دیتای ما را در داخل از این لیست اضافه کنم؟ ما میتونیم بیایم اینجا و یک دانه لیست جور کنم. میگم public function میگم to do's و این را مساوی میکنم به چی؟ به یک لیست جور میکنیم
خب در اول میگیم خالی باشه، درست است. و میایم اینجا چی میکنم؟ میگم this و اینجا to do's، درست. this to do's چی کو و درش یکی اضافه کو که او هست خود دلار ساین to do. this to do، درست. اگر حالا بیایم میره رفرش کنم و اینجا یک چیز نوشته کنم و اد کنم، هیچ کار انجام نمیده. چرا؟ چون که ما اینجا خود اینمی لیست چی نکردیم، ریترن نکردیم که باید بفهمیم که اینمی تو دوز ما را باید اونجا نشان بده. من میتونم اینمی وریبل اینجا استفاده کنم. میایم اینجا یک for each میگیرم، میگم for each و بعد از او میگم تمام to do's has میگم که to do بر من لیست کو و اینجا چی میکنم؟ end for each end میکنم و اینجا میگم کمی to do را بر من چی کو نشان بده، یعنی to do را اینجا بر ما نشان بده. حالا بیاین این را رفرش کنین ببینین هیچ چیز نیست. وقتی که من این را میایم و اد میکنم ببینین اضافه شد، اما مشکلی اینجاست که دیتای ما اینجا پاک نشد. دیتا را باید پاک کنیم. میایم اینجا میتونم یک کار کنم که بگویم که this که اینمی to do ما را چی کو to do را مساوی کن با string خالی. یک طریقشی است که وقتی ایره نوشته کنیم و اد کنیم ببینید خالی شد، وقتی باز اد کنیم خالی شد. و یک راه دیگهش خوب ترشی است که ببینید this reset و در داخلش اینمی وریبل نامش رو برش بدین که اینی وریبل ما را چی کو ریست کو و اگر حال باز ایره رفرش کنم بازمی امو عملیه را انجام میده. خب یک مشکلی هست که اگر من بیایم میره نوشته کنم و انتر کنم، انتر کار نمیده. بعضی یعنی بیشتر یوزرهایی است که انتر استفاده میکنن. این به خاطر از این است که ما اینجا از کلیک ایونت استفاده کردیم. همیشه کوشش کنیم که وقتی اینپورت میگیرین اون رو داخل یک فارم بگیرین و در داخل فارم که گرفتین بیاین و ایره چی کنین که وقتی که فارم گرفتین اینی را از بین ببرین و ایره تایپش نوشته کنین که سابمیت، درست. کی باید سابمیت شود و اینجا چی کنین که وایر اینجا ما از سابمیت استفاده میکنیم. وایر سابمیت وقتی که سابمیت شد چی شود؟ اد. اون فانکشن بالای ازی استفاده کردیم. اینجا کلیک داشتیم و اینجا برای گفتیم سابمیت، درست. سابمیت اسپلش اشتباه نوشته کردیم، سابمیت. اگر حالا بیایم و ایره رفرش کنم و اد کلیک کنم اد میشه و اگر حالا کس انتر هم کلیک کنه چی میشه؟ انجام میشه. این طریقه ازی بود که ما چطور میدونیم از لایو وایر استفاده کرده و یک to do list جور کنیم که بسیار به سادگی با جز ازی که صفحه رفرش شود یا همچیز شود ما میتونیم که لیست اضافه کنیم. خب فعلا خوب قسم کردیم که در داخل یک لیست چیزا رو اضافه کردیم. در درس بعدی میخونیم که چطور میتونیم دیتا را به دیتابیس انتقال بدیم و از دیتابیس رید کنیم. وقت خوش داشته باشین. خدا حافظ.